سلام و درود به دوستای خوبم. امیدوارم که همگی حالتون خوب باشه. امروز اینجا هستم تا با انرژی ریکی، انرژی درمانی از راه دور. ممکنه خیلی شماها با این انرژی درمانی آشنایی نداشته باشین. البته انرژی درمانی خب به صورت‌های خیلی متفاوت هست. طب سوزنی هم یکی از اون مدل‌های انرژی درمانی هستش، ولی خب ریکی هم یک مدل انرژی درمانی هست که ریکی از یعنی کسی که اختراع کرده این سیستم رو یک راهب بودایی از ژاپن بوده در اوایل قرن 20 که این سیستم انرژی درمانی رو اختراع کرده و بسیار بسیار هم مؤثر هستش و الان هم داره در موردش خیلی آزمایش‌های انجام میشه و تا الان به این نتیجه رسیدن که به صورت الکترومغناطیسی عمل میکنه و انرژی رو به حرکت در میاره و باعث میشه که شاکراهای ما عملکردشون خیلی بهتر بشه. ریکی بیشتر روی سیستم شاکرا تاثیر میذاره و بیماری ها وقتی که بیماری وارد بدن میشه معمولا از شاکراهای ما از انرژی ما گذر میکنه و داخل بدن ما میشه. پس اگر ما ریکی رو انجام بدیم باعث میشه که شاکراهامون به صورت منظمتر و در بالانس کامل باشن و اون بیماری دیگه داخل بدن ما نشه. بیماری های مثل سردرد، دلدرد یا دردهای متفاوت اگر بیماری خیلی خاص آنچنانی نباشه که داخل بدن، یعنی بیماری وقتی که داخل بدن میشه از شاکراهای ما از انرژی ما گذر میکنه بعد میرسه به ارگانهای ما، میتونین با انجام دادن ریکی و انرژی درمانی اون بیماری رو درمان کنیم. پس اگر خیلی عمیق نرفته باشه به درون میتونیم ما این بیماری رو درمان کنیم با سیستم ریکی. ریکی خیلی نیروی قدرتمندی هستش که خیلی هم شعور و هوش بالایی داره و وقتی ما اون درمانگر میخواد که انرژی ریکی رو به شما یا باهاش شما هم همسو بشین، این سیستم ریکی خودش عمل میکنه و میدونه که دقیقاً به کدوم شاکرا و کجا بره که اون سیستم رو دوباره نظمش رو دوباره به دست بیاره و به بالانس برسونه. و ریکی حالا معنیش به این معنی هستش که انرژی حیات، انرژی جهانی، انرژی الهی و اون انرژی قدرتمند، یعنی نیروی خیلی قدرتمندی که میتونه به شما کمک کنه. حالا میتونین امتحان کنین و ببینین که به چه صورت هستش. من چون این انرژی درمانی الان از راه دور هست سعی میکنم که به حالت مدیتیشن به همراه باشه که شما هم بتونین حسش کنین. پس از شما میخوام که اگر دوست دارین با انرژی ریکی آشنا بشین و انجامش بدین، میتونین به یک اتاق خیلی آروم برین و میتونین به صورت نشسته یا درازکش انجامش بدین. هیچ فرقی نداره، هر جور که برای شما راحت هست، ولی یک چیزی حدود 20 دقیقه تا 25 دقیقه مشغول این مدیتیشن و انرژی ریکی خواهیم بود. پس سعی کنین که یک یا نشسته حالا براتون راحت تره یا خوابیده، هر کدوم که براتون آسون تر هست اون کار رو انجام بدین و که انرژی رو بتونین به صورت خیلی خوب دریافت کنین. برای کسایی که نباید انرژی ریکی رو الان انجام بدن، در اصل این انرژی برای همگان هست، همه میتونن ازش استفاده کنن، ولی من توصیه نمی کنم برای کسایی که باردار هستن و بچه های زیر 6 سال یا اینکه اگر تب دارین و حال جسمانیتون اصلا خوب نیست از این سیستم فعلا استفاده نکنید. یعنی حتما با مشورت با من ازش استفاده کنین، در غیر این صورت انجام ندین این کار رو. پس کسایی که باردار هستن، بچه های زیر 6 سال و اگر تب دارین و حال خیلی ناخوشی دارین بهتره که انجام ندین. خب اگه آماده هستین با هم دیگه شروع میکنیم. برین توی
همونطور که گفتم توی یک اتاق آروم، حالا چراغ خاموش یا نه خودتون میدونین. اگر دوست دارین میتونین یک شمعی روشن کنین، یک بوی خاصی که دوست دارین. من الان یک روغن کندور رو ریختم توی دیفیوزر. حالا شما هر چیزی که دوست دارین میتونین یا دیفیوزر بریزین یا روی دستتون بزنین، بوی خاصی که دوست دارین. اگر یک سنگ مخصوصی یا یک شیء خاصی که بهتون انرژی خوبی میده میتونین همراه خودتون داشته باشین و اون جایی به خصوصی که حالا در نظر گرفتین برین بشینین یا دراز بکشین. اگر هم دوست دارین و احساس میکنین که ممکنه سردتون بشه، حتما جوراب پاتون کنین و یک پتو بندازین روتون، چون که خب 20 تا 25 دقیقه طول میکشه. ممکن هستش که در حین این مدیتیشن و دریافت انرژی ریکی به خواب برین که هیچ مشکلی نیست. بعضیا اونقدر به آرامش میرسن که به خواب میرن. کسایی هستن که انرژی خیلی زیادی دریافت میکنن و خب الان اینجا در هلند شب هستش و اگر انرژی خیلی زیادی دریافت کردین که طوری که نتونستین به خواب برین، بهتره که بعدش از روغن اسطوقدوس یا حالا چای گلگاو زبون استفاده کنین که بتونین خوابتون رو داشته باشین. ولی خب هر دو طرف میشه، یا انرژی زیادی بهتون میده یا خیلی آرامش زیادی بهتون میده، بستگی داره. چون انرژی ریکی خیلی شعور و یک هوش خیلی زیادی داره، یک انرژی جهانی هست، انرژی حیات بخش هستش و با قدرت الکترومغناطیسمی کار میکنه و خودش میدونه که کدوم چاکراها رو باید نظمش رو دوباره برگردونه و کدوم چاکراها تو بالانس نیستن و اونها رو دوباره ترمیم میکنه. حالا پس بریم که شروعش کنیم. فکر میکنم بهتر باشه که هر چه زودتر شروعش کنیم و باش آشنا بشین. کسایی که میدونن چیه میتونن با من همراهشن انجام بدن و فرکانستون رو بالا ببریم با این کار. خب ازتون میخوام که جایی که نشستین یا دراز کشیدین این احساس رو بکنین که پاهاتون روی زمین هست. البته پاهاتون الان روی زمین نیست، یا حالا نشستین یا دراز کشیدین، ولی در خیال خودتون فکر کنین که پاهاتون روی زمین هست و کف پاهاتون ریشه هایی درون زمین داده و این ریشه ها رو که کف پاتون هست، که به کف پاتون هست، مثل یک درخت حس میکنین. شما کاملا شبیه یه درخت، پاهاتون روی زمینه و ریشه داده در تمام زمین و اون ریشه ها رو کاملا حس کنین و سعی کنین که با آرومی نفس کشیدن، نفس از بینی، وقتی که نفس میکشین از بینی شکمتون به طرف بیرون میاد، نافتون به طرف بیرون میاد و وقتی رها میکنین همه چیز به صورت ریلکس و آرامش پیدا میکنه. پس خواهش میکنم که 3 بار نفس خیلی آروم بکشین از بینی به داخل و بعد به بیرون. همینطور که نفستون رو به داخل میکشین، تمام اون احساس هایی که امروز داشتین، احساس های خوب و بد، خشم، ترس، احساس خوشحالی، خوشبختی، شکرگزاری، همه اون احساس ها رو حس کنین. حتی اگر خشمه، حتی اگر ترسه، حتی اگر احساس استرس و اضطراب بوده، اونا رو حس کنین، دوباره حس کنین. و وقتی که بازدم رو انجام میدین، تمام اون احساس ها رو از خودتون دور کنین. همینطور کف پاهاتون هم کف زمین به اون ریشه ها وصله. پس اون احساس هایی که داشتیم رو دوباره حس میکنیم و احساس های بدی رو که داشتیم با بازدم کم کم میدیم بیرون. دوباره یک نفس، بازدم، و احساس خشم و ترس، اضطراب و استرس رو به بیرون میدیم و با هر بازدممون احساس میکنیم که همه بدنمون، دست، پا و حتی تمام ارگانهای بدنمون این احساس آرامش رو میگیرن، یک احساس گرمایی میگیرن.
حتی تا کوچکترین سلولای بدنمون به آرامش، گرما میرسن. وقتی که اون حس رو کردین که تمام احساسهای بد رو مثل خشم و ترس، استرس و اضطراب رو به بیرون دادین، یک نوری دور خودتون حس کنین. یک نوری، یه حاله از نور که از سر به پایین شما دور اون نور هستین. یک نوری دور شما هست. یک نوری دور شما هست و اون رو شما حس میکنین. این نور انقدر زیاده که از قلبتون به بیرون میاد و بزرگتر و بزرگتر میشه. نه فقط دورتون، تمام اتاق شما الان پر از نور هست. این رو حس میکنین. گرمای این نور رو حس میکنین. گرماش رو توی تمام سلول های بدنتون الان دارین حس میکنین. همینطور که کف پاتون وصل به انرژی زمین، دور تا دور شما، از قلبتون به بالا به پایین، همه جای شما پر از نور و انرژی نور و انرژی عشق هستش و اتاق شما پر از عشق و نور هست و این نور از شما متساعد میشه. قشنگیش همینه که این نور داره از قلب شما، این عشق داره از قلب شما متساعد میشه و بعد از این اتاق فراتر میره. تمام اتاقهای خونه پر از نور شما الان داره میشه. از خونه میره بیرون و تمام شهر شما پر از نور، عشق شما هستش و این نور و عشق رو شما دارین به بیرون میدین. نگاه کنین، همه جا نورانیه. حتی تمام جهان از نور شما و عشق شما پر شده، پر از نور و عشق شما. اونقدر زیاده که اگر شما از بالای زمین به پایین نگاه کنین، میبینین که این نور شما از قلب شما بیرون اومده و همه جای جهان رو پر از نور و عشق کرده. اونجاست که دیگه خشم، ترس، بدی، استرس هیچ جایی درون شما نداره. هیچ جایی. احساسهای شکرگزاری، بخشندگی، قدرت، زیبایی، مهربونی، اینها مال شماست. همینطور که نفسهای عمیقی میکشین از بینیتون، دم و بازدم، احساس کنین اون نور رو، اون عشق رو سراسر سلولای بدنتون و بعد من دستم رو روی سر شما، روی چاکرای تاج شما میذارم. سعی کنین که این حس رو بگیرین. دستای من روی سر شماست و شما این انرژی رو از من دریافت میکنین. انرژی ریکی. ممکن هستش که همینطور که این انرژی رو دارین دریافت میکنین و الان چشماتون بسته است، به غیر از اون نور یک سری پیام ها دریافت کنین. یک سری چیزهایی رو جلوی چشمتون ببینین. یک سری رنگ هایی رو ببینین. سعی کنین اینها رو به یاد داشته باشین، چون اینا پیام های جهانی هستن برای شما. ممکنه یک چیزهایی از بچگیاتون، خاطرات بچگی یا خاطرات بزرگی یا حالا هر چیز دیگه‌ای که الان احساسش میکنین رو به یاد داشته باشین که بعداً در موردش صحبت میکنین. رنگ هایی که الان میبینین رو به یاد داشته باشین. در عین حال دست های من روی چاکرای تاج شما بالای سر شما قرار داره و شما این رو حس میکنین، احساس میکنین و ممکنه انرژی به صورت موج مانند در سراسر چاکراهای شما به چرخش در اومده باشه و شما این رو حس میکنین.
همینطور نفس‌های بلند، نفس‌های عمیق، دم و بازدم عمیق. هیچ عجله‌ای نداریم. نفس میکشیم و به بیرون میدیم. اگر هم که خودتون دوست دارین میتونین دستتون رو بالای سرتون روی دستای من قرار بدین و این حس رو بگیرین. حس گرما، حس آرامش، حس موجی از انرژی های ریکی. حس خیلی خوب. ریکی یه سری سمبول هایی داره که من این سمبول ها رو هم به کار میبرم که باعث میشه که انرژی خیلی منظم‌تر و با بالانس کامل در بدنتون جریان پیدا کنه. سای هایکی، سای هایکی، سای هایکی. شاکورای، شاکورای، شاکورای. سای هایکی، سای هایکی، سای هایکی. شاکورای، شاکورای، شاکورای. بعد از اون به آرومی دستام رو از روی سرتون بر می دارم و روی چشماتون قرار میدم. با فاصله البته. روی چشماتون و چشم سوم که غده پینال همونجاست و اون نور خیلی زیاد رو شما روی چشم سوم دقیقاً بین دو تا ابروتون احساس میکنیم. نور خیلی زیاد رو فعال میکنیم توی غده پینال و چشم سومتون. نگاه کنید، ببینید، به یاد داشته باشین چیزهایی که الان از خاطرتون میگذرن، چیزهایی که جلوی چشمتون میاد، رنگهایی که الان دارین میبینین، به یاد داشته باشین لطفا. شما خودتون با این نور چشم سوم، نور غده پینال، یک شفا دهنده هستین. شما میتونین تک تک سلول هاتون رو شفا بدین با قدرت نور و عشقی که دارین. برای نفس عمیق، دم و بازدم. و بعد من دستام رو به این صورت روی گلوی شما نگه میدارم. چاکرای گلو. تا حالا بوده که حرف هایی رو که بخوایم بزنین و نتونستین بزنین و اینجا مونده، بریزین بیرون. حرفایی که میخواستین بگین، سعی کنین که یا تو ذهنتون یا حتی میتونین با صدای بلند داد بزنین حرفایی که تا حالا نگفتین و دوست دارین بگین. بگو. بریز بیرون اون حرفا رو تا این شاکرا بتونه به صورت منظمتر و بالانستری کار کنه. شاکرای گلو یکی از شاکراهای خیلی مهم هستش. مشکلات تیرویدی همیشه از شاکرای گلو شروع میشه. پس اگر حرف‌های ناگفته‌ای دارین میتونین الان بریزین بیرون یا سرتون بگذرونین، دو سرتون بگین. سای هایکی، سای هایکی، سای هایکی. شاکورای، شاکورای، شاکورای. اگر احساس کردین که هر چی رو که باید از ذهنتون عبور دادین، گذروندین، میتونین دستتون رو روی قلبتون بذارین و دستهای من رو هم روی قلبتون حس کنین. قلبی که پر از عشقه، پر از نوره، پر از قدرته، پر از مهربونیه، پر از بخشندگیه. پر از دوست داشتنه، پر از خوبیه. عشق به خودتون، عشق به اطرافیانتون، بخشیدن دیگران، کسایی که بهتون آسیب زدن، اونها رو ما دیگه نیاز نداریم.
کدوم رو نیاز نداریم. خودتون رو دوست داشته باشین، خودت که پر از نور و عشقی و میتونی خودت رو شفا بدی، اطرافیانت رو که دوست داری در قلبت جاشون در قلب هستش، کسایی رو که باید ببخشی به خاطر خودت ببخش، رها کن و اون حس نور و عشق رو از قلبت بگیر، حس کن، ببین گرمای قلبت رو نگاه کن، حس کن. صداش رو گوش کن. نفس‌های عمیق بگیر، دم و بازدم. با بازدم تمام خشم و کینه‌ای که احساس می‌کنی روی قلبت زیادیه رو بده بیرون. همه رو بده بیرون، به اونا نیاز نداری. چون تو یه آدم قدرتمند و مهربون و بخشنده‌ای. بده بیرون. هر وقت احساس کردی که گرمای کامل رو از چاکرای قلبت داری میگیری، نور و عشق رو حس کردی، یک دستت رو از روی قلبت برمیداری، یک دست هنوز روی قلب هست، دست دیگرت رو یه مقدار بالاتر از نافت قرار میدی، جایی که معده هستش، و سعی میکنی که از قلبت یک خط طلایی یا زرد رنگ رو حس کنی بین قلبت و اون جایی که دستت رو بالای نافت قرار دادی. اون خط رو حس کن، سعی کن حسش کنی، گرماش رو، انرژیش رو سعی کن حس کنی. انرژی به صورت موج مانند هستش. اگر خیلی آروم و با تمام قدرت فوکوست رو بذاری میتونی حسش کنی. حسش کن، ببین چقدر قشنگ داره اون انرژی خوبی که داری از قلبت به طرف پایین، به طرف معده، از معده میگذره بالای ناف. اونجا رو حس کن، گرماش رو. و بعد دستت رو از روی قلبت بردار و بذار همونجا بالای نافت، 2 تا دستات بالای نافت و اون گرما رو حس کن، نور رو حس کن، انرژی خورشید. فکر کن که یک انرژی خورشید داره به اونجا میتابه و انقدر گرمه که گرما از دستت هم میگذره و میره داخل ارگانهای بدن، تمام سلولای بدنت. گرم حسش کن. سعی کن اون گرما رو حس کنی به آرومی. Sayaki, sayaki, sayaki. شکرای، شکرای، شکرای. بعد از اینکه اون انرژی رو به خوبی حس کردی، پیام‌هایی رو از جهان هستی گرفتی، اونها رو به یاد داشته باش، به خاطر داشته باش، رنگ‌هایی رو که دیدی به خاطر داشته باش. و بعد یک دستت رو زیر ناف و اون یکی دستت رو بالای نافت قرار بده. یک دست زیر
یک دست بالای ناف و باز هم به صورت خیلی آروم دم و بازدم رو انجام میدیم. شاکورای شاکورای شاکورای. وقتی که گرما رو اونجا هم حس کردی، بعد دستهاتو، هر دو دستاتو، دست چپ و راست رو، دست راست رو روی کشاله ران راست، دست چپ رو کشاله ران چپ میذاری و اون گرمای دستت رو منتقل میکنی به اونجا، گرما و نور رو. فراموش نکن که پاهامونم هنوز روی زمین به ریشه ها وصلن و از انرژی زمین داریم، انرژی خاص زمین رو هنوز داریم میگیریم و همینطور دورمون پر از نور هست، چنان نور زیادی هستش که سراسر جهان رو نور ما پر کرده. فکر کنین اگر تک تک ما همچین نوری رو داشته باشیم چقدر همه جا نورانی میشه، چقدر دنیای خوبی خواهیم داشت، چقدر عالی میشه. سعی کنین اون حس خوب، حس مهربونی، حس بخشندگی، حس قدرتی که خودتون دارین و میتونین خودتون رو شفا بدین، قدرت نوری که دارین و شما خودتون میتونین تک تک سلولاتون رو شفا بدین. این قدرت درون شما هست، خدا این قدرت رو به شما داده، پس ازش استفاده کنین. حس کن اون گرما رو. وقتی احساس کردی که گرما رو در کشاله رونت داری احساس میکنی، میتونی با چند تا دم و بازدم مجدد دستاتو بر میداری و روی 2 زانوهات میذاری و دستای منم روی زانوهات حس کن. گرمای دست من رو هم روی زانوهات حس کن. زانوهات احساس آرامش خیلی خوبی گرفتن، طوری که پاها خیلی سنگین شدن و اگر الان بخوای پاهاتو تکون بدی دیگه نمیتونی، چون پاها در آرامش کامل هستن. اگر پیامی الان دریافت میکنی، اگر رنگی داری میبینی جلوی چشمات، اون رو خوب به خاطر بسپار. ببین تو زانوهات اصلا الان چه حسی داری؟ آیا واقعا اون آرامش رو حس میکنی؟ اون گرما رو، اون نور رو توی پاهات، توی زانوهات داری حس میکنی؟ هر وقت احساس کردی که زانوهات هم احساس آرامش، سنگینی رو داره، البته برای کسایی که درازکش هستن فکر می‌کنم یه مقدار سخت باشه که زانوهاشون رو دست بذارن روش، پس سعی کنین که این حس رو به خودتون بدین که دستای من الان روی زانوهاتون هست و اون گرما و نور رو از دستای من بگیرین لطفاً. وقتی که این حس رو گرفتین، میتونین برای کسایی که نشستن دستاشون رو روی مچ پاهاشون بذارن، دست راست روی مچ پای راست، دست چپ روی مچ پای چپ و کسایی که دراز کشیدن دستهای من رو روی مچ پاهاشون حس کنن و سعی کنین که اونجا همین گرما و انرژی، به خصوص انرژی که حالت موج داره رو روی پاهاتون هم حس کنین. نور و گرما و چرخش خون رو در پاهاتون حس کنین. پاهاتون اونقدر قدرتمندن
اونقدر به زمین چسبیدن و این انرژی زمین رو دارن میگیرن که شما سرشار از انرژی زمین، انرژی جهان، انرژی الهی هستین. شما خودتون شفا دهنده خودتون هستین، چون شما خود نورین، چون شما عشقین. وقتی که اون انرژی خوب رو توی مچ پاهاتونم گرفتین، اون گرما رو، اون نور رو، برای کسایی که نشستن میتونن شستشون رو بذارن روی کف پاهاشون. کسایی که خوابیدن به صورت درازکش هستن احساس این رو بکنن که من شستم روی کف پاهاتون گذاشتم و تمام انرژی هایی که دیگه لازم ندارین، انرژی هایی که باعث خشمتون شده، ترستون شده، بیماریتون شده، همه اینها از کف پاتون به در میشه و میره. تمام انرژی هایی که دیگه لازم ندارین، به درد شما نمیخوره، از کف پاتون میره و به جاش از کف پاتون که وصل به اون ریشه های زمین، ریشه هایی که مثل درخت توی زمین هستش، انرژی خوب رو از زمین میگیرین و به طرف بالا به همه جا، به دستانتون، تمام سلولای بدنتون پخش میکنین. سعی کنین و حس کنین. سایهایکی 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 شاکورای شاکورای شاکورای. این سمبل هایی که من میگم، این یکی از سمبل های ریکی هستش که باعث میشه که انرژی نشاط، انرژی های مثبت به چرخش در بیاد در چاکراهای شما و باعث بشه که اون بیماری ها و چیزهایی رو که لازم نداریم از بدنمون خارج بشه و به جاش انرژی های سلامتی، انرژی کامل بودن، انرژی که پر از بالانس و نظم هستش رو وارد بدنمون کنیم. چند بار دم و بازدم عمیق از بینی، دم، شکم رو به طرف بالا میدیم و بعد بازدم. احساس آرامش رو بگیرین، حسش کنین و سعی کنین نگهش دارین. خب به یادتون باشه که الان چه احساسی داشتین. سایهایکی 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 شاکورای شاکورای شاکورای. احساس خوب رو خوب نگه دارین تو وجودتون. الان میخوایم از اون ریشه های درخت جدا بشیم و برگردیم به اون جایی که هستیم، جایی که نشستیم، جایی که دراز کشیدیم. سعی کنین انگشتای دست و پاتون رو به آرومی تکون بدین، حرکت بدین و بعد به آرومی با عشق، با یک لبخند خیلی کوچیک چشماتون رو باز کنین. نگاه کنین ببینین چه اتفاقی براتون افتاده. انرژی زیادی دارین، آرامش خیلی زیادی گرفتین. میتونین تو کامنت ها برام بنویسین بعدن، یا اگر سوالی داشتین بهم حتما پی ام بدین. امیدوارم که انرژی ریکی رو به خوبی دریافت کرده باشین و خیلی خیلی کمکتون کنه برای گرفتن آرامش و اونچه رو که خودتون خواستین. شبتون بخیر. خدا نگهدار.